با نزدیک شدن فصل گرما یکی از مشکلاتی که برای خیلی از شماها ممکنه ایجاد بشه گرمازدگیه. اگر شما هم زیاد دچار گرمازدگی میشین این ویدیو مخصوص شما. به نام خدا. سلام، من ساناز امینی هستم، متخصص سوژوک تراپی. امروز میخوام در رابطه با گرمازدگی باهاتون صحبت بکنم. زمانی که دارم این ویدیو رو میگیرم هوا کم کم داره به سمت گرما میره. نمیدونم شما کی دارین این ویدیو رو میبینین، ولی اگر باز هم زمانی هستش که هوای محل سکونتتون خیلی داره گرم میشه و دچار گرمازدگی و آفتاب زدگی میشین، حتما این ویدیو رو تا آخر ببینین و از دست ندین، چون که میخوام راهکار خیلی خوب و سریعی در رابطه با گرمازدگی بهتون آموزش بدم. ببینید، گرمازدگی کلا در فصلهای گرما یا در مناطقی که خیلی گرم هستش ایجاد میشه در اثر موندن زیاد شما زیر آفتاب یا اینکه کلا توی هوای گرم. بعضی ها هستن که تحملشون در رابطه با اون گرما کمه و بدنشون دچار مشکل میشه و اذیت میشن. از عوارض گرمازدگی ممکنه سردرد باشه، حالت تهوع باشه، تعریق خیلی زیاد باشه، حالت بی‌حسی و بی‌حالی باشه. اینا همه چیزهایی هستش که از عوارض گرمازدگی هستش و من میخوام توی این ویدیو به شما یک راهکاری بدم که بتونین هر وقت که گرمازده شدین توسط اون راهکار مشکلتون رو برطرف. انرژی سرما توی بدن همیشه نیاز هست که وجود داشته باشه. درسته که خیلی از بیماری ها ریشهشون در انرژی سرما هست، ولی اگر انرژی سرما برای بدن لازم نبود انرژی سرما تولید نمیشد. ببینید، وقتی که شما در یک جایی هستین که هوا خیلی گرمه، انرژی داغی توی اون منطقه بالاست و به انرژی داغی به حد خیلی زیادی به بدن شما منتقل میشه و این انرژی داغی رو بدن شما نمیتونه تحملش بکنه. چرا؟ به دلیلی که شما انرژی سرما کم دارید. انرژی سرما که کم داشته باشین، وقتی انرژی داغی زیاد به بدنتون منتقل میشه، بدنتون تحمل اونو نداره و اذیت میشه، باعث میشه که پوست صورتتون هم اول برافروخته بشه، ایجاد سردرد بکنه براتون، ایجاد تعریق خیلی زیاد و بیحالی بکنه. اول از همه به خاطر اینکه بدنتون رو به طور کلی در رابطه با گرمازدگی یه مقداری واکسینه بکنید و کمتر اتفاق بیفته براتون گرمازدگی، بهتر اینه که کلیه های شما در حالت تعادل باشن. یعنی چی؟ یعنی که اگر ضعف کلیه دارین، تقویت کلیه ها با لوبیای مناسب دمای کف پا انجام بدید. اصلا مهم نیست که شما اگر دمای کف پاتون داغ هم باشه، باز هم اگر ضعف کلیه داشته باشین نشون دهنده اینه که مشکل در بدنتون وجود داره و باید تقویت کلیه بشین. پس نگین که من کف پام داغه پس بنابراین کلیه هام الان داغه، پس بنابراین احتیاجی نداره که اصلا روی کلیه هام کاری انجام بشه. اصلا به این ترتیب نیست. اگر که علائم ضعف کلیه رو دارین، لازمه که تقویت کلیه انجام بدید با لوبیای مناسب دمای کف پا. من قبلا در رابطه با تقویت کلیه براتون ویدیو درست کردم که آدرسش رو توی کپشن براتون میذارم، میتونین بریم ببینین. اگر که هنوز نمیدونین چجوری باید با لوبیای مناسب دمای کف پا تقویت کلیه رو انجام بدید. وقتی که تقویت کلیه رو انجام میدین، بدن شما اینطور عمل میکنه که انگار یه پنکه یا یه کولر درون بدن شما روشنه. کلیه مسئول تنظیم دمای بدن رو داره. کسانی که کلیه هاشون داره خوب کار میکنه و انرژی خوبی به بدنش رو میده، اصلا دچار گرمازدگی و حتی سرمای خیلی زیاد نمیشن. کلیه هاتون رو که تقویت کردین، میتونین تا یه حد خیلی زیادی از مشکل گرمازدگیتون کم بکنین و تعداد دفعاتش رو خیلی کم و شاید هم به صفر برسون. حالا غیر از این که تقویت کلیه انجام بدین، کار دیگه ای هم میشه به صورت مقطعی انجام داد. چه کار؟ این که بیاین روی مثانه کار کنیم. حالا چرا مثانه؟ ما توی انرژی سرما قرار شد یه یین داشته باشیم، یه ینگ داشته باشیم. ینگ ها مربوط به مشکلات حاد هستن، مشکلاتی که یک دفعه به وجود میاد و خیلی سریع هم برطرف میشه. در رابطه با انرژی سرما ما کلیه رو یین در نظر میگیریم، مثانه رو ینگ در نظر میگیریم. پس بنابراین مشکلاتی که به طور مقطعی براتون پیش میاد مربوط به مثانه‌تون میشه. گرمازدگی هم از انواع مشکلاتی هستش که به طور مقطعی براش پیش میاد. یعنی بدنتون به خاطر گرفتن زیاد انرژی داغی
داغ میشه، حرارتش میره بالا. حتی اگر تقویت کلیه هم قبلش کرده باشین، بالاخره اینقدر ممکنه که داغی هوا زیاد باشه که بتونه غلبه کنه به اون انرژی که کلیه شما داره در بدن شما پخش میکنه. در اون صورت باز هم شما دچار گرمازدگی بشید. وقتی که این اتفاق براتون افتاد، چون اتفاق به صورت حاد توی بدنتون افتاده، یعنی اینکه مزمن نیست، یعنی اینکه مدت دار نیست. مثلا از نیم ساعت پیش هوا خیلی داغ شده و شما در معرض گرمای زیاد قرار گرفتین و بدنتون دچار گرمازدگی شده. در این صورت کاری که باید بکنین رو بعد از اینکه برای من لایک گذاشتین و برام کامنت نوشتین و اگر کانال رو سابسکرایب نکردین سابسکرایب کردین، من بهتون میگم. پس حتما الان این کارو بکنین، چون که اگر کانال رو سابسکرایب نکنین منو گم میکنین. مطمئن باشین مطالب خیلی جالبی روی این کانال به شما میگم و شما همه جا به دردتون میخوره مطالبی که در رابطه باهاش باهاتون صحبت میکنم. حالا چه کار باید بکنین اگر که دچار گرمازدگی شدید؟ اول از همه این که طبق اون چیزی که قبلا من به شما گفتم، انطباق مثانه میشه دقیقا این قسمت دست بین انگشت حلقه و انگشت میانی، اینجا میشه انطباق مثانه. شما این قسمت انطباق مثانه رو باید آبی کنید. به این ترتیب انطباق مثانه رو آبی کنید. این کار چه فایده داره؟ با آبی کردن انطباق مثانه شما تولید خنکی توی بدنتون میکنید، یعنی اینکه بدنتون خنک میشه و میتونه مقابله کنه با اون انرژی داغی که وارد بدنتون شده. پس بنابراین با انجام یه همچین کاری شما میتونید مشکل رو برطرف کنید. حالا اگه ماژیک دم دستتون نبود، کار دیگه که میتونید بکنید اینه که از یخ استفاده بکنید. یه تیکه یخ رو بردارین، روی همین قسمتی که من اینجا رنگ کردم براتون، روی همین قسمت رو یخ رو یه چند دقیقه‌ای بذارین بمونه تا اینکه خنک بشه. با خنک کردن انطباق مثانه شما میتونین مشکل گرمازدگی رو برطرف کنید. بعد از اینکه دمای بدنتون به حالت متعادل رسید، یعنی که اون داغی که زیادی که وارد بدنتون شد کم شد، شما کم کم میبینید بدنتون خنک میشه. خنک شدن بدنتون طریقتون رو کم میکنه، یه مقداری از بیحالیتون رو کم میکنه و به خاطر اینکه راحت تر حالتون جا بیاد، بهترین کار اینه که تویست تمام انگشتان رو انجام بدید که خون دوباره داخل بدن شما در جریان بیفته. تویست کردن هم که قبلا بهتون گفتم به این ترتیب، یه چند ثانیه به این سمت فشار میدید نگه می‌دارید، یه چند ثانیه به این سمت. تمام انگشتانتون رو به این ترتیب تویست میکنید. این کار که میکنین باعث میشه که خون درون بدن شما جریان طبیعی و عادیش رو دوباره ایجاد بکنه و همچنین انرژی هم درون بدن شما به طور مناسبی پخش بشه و انتقال پیدا بکنه. به همین راحتی شما میتونید جلوی گرمازدگی رو بگیرید. البته این در صورتیه که گرمازدگی شما یه حالت خفیفی باشه. اگر که گرمازدگی شما خیلی زیاد باشه تا حدی که احتمالاً مشکلی توی بدنتون وجود داشته باشه که براتون حملات سر یا اینکه قش به وجود بیاد، حتما باید به پزشک مراجعه بکنین، چون که ممکنه اونها یه مقداری خطرناک باشه. این راهکارهایی که من کلا در رابطه با سوژوک بهتون میگم بیشتر در مورد مواردی هستش که شما میتونین خوددرمانی کنین و خیلی خفیف هستش. اگر که احساس میکنین مشکلی که براتون پیش اومده خیلی قوی هستش و خیلی خطرناکه، خصوصا برای افرادی که ناراحتی های قلبی دارن یا برای افرادی که سابقه سر یا قش کردن دارن، اینجور افراد حتما باید به پزشک مراجعه بکنن، چون که نیاز به درمان بیشتر دارن. اگر که شما نیاز به پزشک دارین، رفتن به پزشکتون رو به تعویق نندازین. حالا در زمانی که دارین میخواد بریم به پزشک برسید، میتونین این کار رو هم انجام بدین که یه مقداری بهتون کمک بکنه که مشکلتون کمتر بشه. خیلی ممنون از اینکه این ویدیو رو تا اینجا با من همراه بودین. تا ویدیوی دیگه همه شما دوستان عزیز رو به خدای بزرگ می‌سپارم. خدا نگهدار.